دوستان با عرض سلام، با یک ویدیو جدید در خدمتتون هستیم و در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با گرفتگی عروق و رگ‌های بدن توسط استفاده از مواد طبیعی ویدیویی رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم مورد پسند شما قرار بگیره. اون رو لایک کنید و با دوستان خودتون هم سهیم بشید. گرفتگی عروق و رگ‌های بدن به دلیل تغییر شدت جریان خون و افزایش میزان کلسترول ایجاد میشه. تشخیص و درمان به موقع مسدود شدن عروق قلب در پیشگیری از سکته‌های قلبی و مغزی از اهمیت خاصی برخورداره. در روش‌های پیشنهادی در رابطه با درمان گرفتگی قلب در این ویدیو قصد داریم بهترین طریق‌های سنتی رو به شما معرفی کنیم. گیاهان دارویی و ادویه‌های پرخاصیت با ترکیباتی فوق‌العاده برای درمان گرفتگی عروق قلب به معجون‌های جادویی معروف هستند. معجون گرفتگی رگ قلب و درمان مسدود شدن عروق قلبی. اولین مواد سیر هست. سیر گرفتگی رگ قلب رو درمان میکنه. سیر یکی از بهترین درمان‌های طبیعی برای شریان‌های مسدوده. سیر با افزایش قدرت ارتجاعی رگ‌ها از گرفتگی اون جلوگیری میکنه. با توجه به مطالعه در سال 2007 انجام شده در دانشگاه آلاباما، سیر میتونه تا 72% بیشتر از دارو موجب استراحت و عملکرد روان رگ‌ها شود. علاوه بر این، سیر سطوح کلسترول بد رو کاهش میده و خطر ابتلا به حملات قلبی یا سکته رو میکاهه. برای استفاده از سیر میتونید طریق زیر رو به کار بگیرید. 3 اپ سیر رو داخل یک فنجان شیر بجوشانید. اجازه دهید تا شربت به خوبی خنک بشید. مصرف روزانه این معجون برای رفع و درمان گرفتگی رگ‌ها بسیار موثره. مواد بعدی فلفل قرمز هست. فلفل قرمز درمان گیاهی گرفتگی قلب و رگ‌ها رو رفع میکنه. کاپسیسین موجود در فلفل از جمله LDL یا کلسترول بد خون در رگ‌ها رو پایین میاره. این ماده غذایی با کاهش سطوح کلسترول بد در خون که یکی از دلایل اصلی شریان‌های مسدود شده هستش رو کاهش میده. همچنین بهبود گردش خون و خطر ابتلا به حمله قلبی و سکته رو میکاهد. برای درمان گرفتگی رگ‌های قلب و بدن میتونید که به این صورت از فلفل قرمز استفاده کنید. 1.5 قاشق چایخوری فلفل قرمز رو داخل یک فنجان آب گرم حل کنید و تا چند روز هفته‌ای روزی 2 بار از این معجون بنوشید. مواد بعدی زردچوبه است. زردچوبه معجزه‌ای برای رفع گرفتگی و رگ‌های قلبه. زردچوبه ادویه‌ای است که بارها و بارها از آن برای درمان یاد کردیم. در اینجا نقش درمانی برای رفع گرفتگی رگ‌ها را ایفا می‌کنه. کرکمین جزء اصلی زردچوبه دارای خواص ضد التهابی و آنتی اکسیدانی است که از لخته شدن خون جلوگیری می‌کنه و برای سلامت قلب بسیار مفیده. علاوه بر این، عصاره زردچوبه میتونه سطح لیپوپروتئین با چگالی کم LDL و یا کلسترول بد رو کاهش داده و خطر سکته قلبی رو تا حد قابل توجهی از بین ببره. برای استفاده از زردچوبه میتونید روش زیر رو به کار بگیرید. با اضافه کردن یک قاشق چایخوری پودر زردچوبه و کمی عسل به یک لیوان شیر گرم معجون با نوشیدن روزانه 1 یا 2 بار مشکلی گرفتگی رگ را درمان کنید. همچنین میتوانید با استفاده از زردچوبه و زنجبیل در طبخ غذا از گرفتگی رگ‌ها جلوگیری کنید. مواد بعدی معجون و شربت لیمو است که گرفتگی قلب رو محو میکنه. لیمو سرشار از ویتامین C، یک آنتی اکسیدان قوی که با بهبود فشار خون منجر به کاهش التهابات عروق میشه. لیمو با کاهش کلسترول خون از گرفتگی عروق جلوگیری میکنه. برای استفاده از لیمو طریق زیر رو استفاده کنید. آب 1 عدد لیموی متوسط رو با کمی عسل و پودر فلفل سیاه در یک لیوان آب گرم مخلوط کنید و روزانه 1 یا 2 بار از این معجون بنوشید.
مواد بعدی زنجبیل هست. زنجبیل که دیگر از درمان مؤثر برای شریان سوده. ترکیبات فوق‌العاده موجود در زنجبیل مانع از ایجاد و افزایش کلسترول LDL و گرفتگی عروق بدن، به خصوص گرفتگی رگ‌های قلب میشه. برای درمان و رفع گرفتگی رگ‌های بدن با زنجبیل طریق زیر رو استفاده کنید. خوردن یک قطعه کوچک زنجبیل خام با معده خالی روزانه و یا کپسول زنجبیل پس از مشورت با دکتر خود توصیه میشه. همچنین یک قاشق چایخوری زنجبیل رنده شده را به یک فنجان آب گرم اضافه کنید و اجازه دهید تا 5 دقیقه به حال دم کشیدن چای باقی بماند. این چای را 2 تا 3 فنجان در روز بنوشید تا رگ‌های گرفته بدنتون باز بشه. مواد بعدی تخم شنبلیله است. شما همچنین می توانید دانه شنبلیله رو برای درمان شریان‌های مسدود شده استفاده کنید. این دانه ها حاوی ساپونینه که میتونه با کاهش سطح کلسترول LDL از عروق گرفتگی کمک کنه. علاوه بر این، وجود مقدار زیادی فیبر در دانه های شنبلیله نقش کلیدی در کاهش سطح کلسترول بدن ایفا میکنه. برای درمان و رفع گرفتگی رگ‌ها و عروق با تخم شنبلیله طریق زیر رو به کار بگیرید. یک قاشق چایخوری تخم شنبلیله را یک شب خیس کنید و صبح روز بعد دانه‌های خیس خورده را با کمی آب مخلوط کرده و ناشتا میل کنید. مواد بعدی گل گاوزبونه. برای باز شدن رگ‌های قلب داروهای گیاهی بسیار موثری هستند. شما می توانید برای این منظور 15 گرم گل گاوزبان و 15 گرم بادرنجوع را در 1 لیتر آب بجوشانید و آن را از صافی عبور دهید. به این محلول 1 لیوان عرق بیدمشک و گلاب و چند پر زعفران کوبیده اضافه کنید و با 250 گرم عسل مخلوط نمایید و روزانه 3 استکان از آن را میل کنید. بعدی اسفناج هست. اسفناج دارای فیبر، آهن، فولیک اسید و پتاسیم که سبب افزایش سلامت قلب و تنظیم فشار خون میشه. با خوردن این سبزی ارزان و زودپز به سلامت قلب و عروق خود کمک کنید. مواد بعدی روغن نارگیله. اگرچه بیشتر افراد تصور میکنن که باید از چربی‌های اشباع شده گریزان باشند، اما این چربی‌ها برای یک زندگی سالم لازمند. روغن نارگیل یکی از بهترین چربی‌های اشباع شده است، زیرا باعث افزایش سلامت عروق قلبی میشه. مواد بعدی چای سبزه. چای سبز منبع یک عنصر شیمیایی گیاهی به نام کاتچین است که سبب کاهش کلسترول میشه و به تقویت قلب و عروق و باز شدن رگ‌های قلب کمک شایانی میکنه. برای تقویت قلب و عروق خود در روز 2 فنجان چای سبز بنوشید. همینطور هندوانه آمینو اسیدی به نام سیترولین داره که فشار خون و التهاب رگ‌ها و عروق رو کاهش میده و با تولید اکسید نیتریک سبب افزایش سلامت قلب و عروق میشه. و مواد آخر شاهی هست. تره تیزک یا شاهی یکی از گیاهان خودروی بهاری است که به صورت خام به عنوان سبزی و به شکل سالاد و یا غذاهای مختلف صرف می شود و بازکننده عروق، به خصوص عروق قلب می باشد. دوستان عزیز، از شما تشکر می کنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه این ویدیو مورد پسند شما قرار گرفت، با دوستان و خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید. همیشه شاد و سلامت باشید.